لاله این چمن آلوده رنگ است هنوز، لاله این چمن آلوده رنگ است هنوز. سپر از دست مینداز که جنگ است هنوز، سپر از دست مینداز که جنگ است هنوز. فتنه ای را که 200 فتنه به آغوشش بود، فتنه ای را که 200 فتنه به آغوشش بود. دختری هست که در مهد فرنگ است هنوز، دختری هست که در مهد فرنگ است هنوز. ای که آسوده نشینی لبی ساحل برخیز، ای که آسوده نشینی لبی ساحل برخیز، که تو را کار به گرداب و نهنگ است هنوز، که تو را کار به گرداب و نهنگ است هنوز. از سری تشه گذشتن ز خردمندی نیست، از سری تشه گذشتن ز خردمندی نیست. ای بسا لعل که اندر دل سنگ است هنوز، ای بسا لعل که اندر دل سنگ است هنوز. باش تا پرده کشایم ز مقامی دیگری، چی دهم شرح نواها که به چنگ است هنوز. نقش پرداز جهان چون به جنونم نگریست، گفت ویران به سودای تو تنگ است هنوز، گفت ویران به سودای تو تنگ است هنوز.